سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام آموزش بدم که چطوری میتونید با استفاده از کدهای پایتونی کامپیوتر خودتون رو خاموش بکنید. حالا بعد 10 ثانیه، 20 ثانیه، 30 ثانیه که دلخواه هستش. ببینیم که به چه شکل هستش. برای این کار باید از کتابخونه OS استفاده بکنیم. کتابخونه OS یک کتابخونه هستش که به صورت دیفالت روی پایتون هستش و نیازی نیست که شما بریم رو با پیپ اینستالش بکنید. برای اینکه من بتونم کتابخونه OS رو صدا بزنم، میام ایمپورت رو اینجا می‌نویسم و کتابخونه OS رو صدا میزنم، اینتر رو میزنم و میخوام از کتابخونه OS استفاده بکنم تا کامپیوتر رو خاموش بکنم. OS رو میزنم، دات رو میزنم، سیستم رو اینجا قرار میدم که کد سیستم هستش. بعد میام داخل این پراکس کوتیشن می‌نویسم shutdown و بعد یه بک اسلش میزنم، اس رو میزنم، یه بک اسلش دیگه میزنم، پی رو میزنم و اینجا باید تایم بدم بهش. اگر بره 100 رو بزنم و با ران کردن کد بعد 100 ثانیه کامپیوتر من شروع به خاموش شدن میکنه. اما اگر عدد 20 رو اینجا قرار بدم یا هر عددی که شما دوست داشتین اینجا قرار بدیم، بعد اون تایم کامپیوتر شروع میکنه به خاموش شدن. حالا من ران میکنم، اینو عدد 100 قرار میدم چون نمیخوام اینو قنت بشه و هم دیگه مشاهده کنیم اون اخباری که بهمون میده، اخبار شاتدان شدن رو، و میتونیم به این صورت با 2 خط کد پایتونی کامپیوتر رو خاموش بکنیم. ببینیم که چه اتفاقی میفته. همونطور که ملاحظه میکنید اخبار بهمون میده، میگه که بعد هولوش 1 دقیقه دیگه کامپیوتر شما خاموش میشه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر به برنامه نویسی علاقه دارید، به پایتون علاقه دارید، دایرکت بدین تا بهتون بگم که چی کار بکنید. فعلا